به نام خدا. درود بر شما دوستان عزیز. قرار درباره عمار مکان باز هم صحبت کنیم. این ویدیو پارت 2 است. پارت قبلی به صورت کلی درباره عمار مکان صحبت کردیم. در این پارت قرار درباره یک سری نکاتی صحبت کنم که کمتر کسی میگه و خب علتش هم خب طبیعیه، من حق میدم به عزیزان، چون که در اثر تجربه این نکات رو متوجه شدم و به این نکات پی بردم. اولین نکته اینه که عزیزان ببینید، توی محلی که شما به صورت ثابت کارهای انرژیکی میکنید، کارهای ماورایی انجام میدید، مثلا دیگه شما تصمیم گرفتید که به این کار مشغول باشید، حالا فرقی هم نداره ها، چه رحمانی چه چه سفلی، کارهای انرژیکی که انجام میدید، عمار مکان فعالتر هست تا مکانهایی که چنین امور و علومی انجام نمیشه. و این فعالیت باعث میشه که اگه شما یک مدت کارهای ماورایی انجام ندید، چون عمار مکان از طریق، خب میدونید که اجنه بیشتر از طریق بو استشمام میکنن و بو از غذاشونه، وقتی میبینن خبری از بخور نیست و شما عادتشون داده بودید به این انواع بوها، چون انرژی دریافت نمیکنن میان از انرژی شما مصرف میکنن و میبینید که بعضی روزها به صورت خیلی بی‌دلیل بیحال هستید، خسته هستید. به همین دلیله که ساحرهای بزرگ، جادوگران بسیار بزرگ و کسانی که به هر حال تو این عرصه پا به قدم میذارن و حضور پیدا میکنن در این عرصه، حتما باید یک حصار دائم در اطرافشون باشه که در این گونه مواقع و یک سری مواقع دیگه عمار مکان نتونه از انرژی اونها مصرف کنه. نکته بعدی که حائز اهمیته، اون محلی که شما به صورت دائم دارید کارهای ماورایی انجام میدید، اگر نیاز به اسراف و تحسین باشه، یعنی در اصل همون اخراج عمار مکان به صورت موقت و برگردوندن اون، اگه این کار زیاد انجام شه، عمار مکان آسیب میشه، میگه دیگه اینجا جای زندگی نیست و رها میکنن، یواش یواش از اون مکان به یک مکان دیگه نقل مکان میکنن، میرن و اون مکان خالی از عمار مکان میشه. عزیزان، از ترسناکترین و میتونم بگم مخوفترین مکانها، مکانهایی که دیگه عمار مکان در آنجا وجود نخواهد داشت و به صورت دائم داره کارهای احضارات و طلسمات انجام میشه. چرا؟ چون دیگه کسی مانع نمیشه که بعد از انجام طلسم و احضار، مانع نمیشه که این موجودات متافیزیکی ورود به اون مکان پیدا نکنن و امکان داره شما بعد از نوشتن طلسم اون موکل و اون حالا موجوداتی که احضار کردید دیگه خارج نشن و باقی بمونن تو اون محیط. معمولا این قضیه برای ساحران بسیار بزرگ که معمولا کارهای شیطانی انجام میدن و در اصل ساحرهای سفلی هستن بیشتر رخ خواهد داد. نکته بعدی اینی که بهتون الان میخوام بگم خیلی مهمه. ببینید شما بر اساس نوع طلسم، روز و ساعتش، یه سری خب بخورات که به صورت مفصل ان شاءالله بهتون آموزش خواهم داد، خب روشن میکنید. خب این بخورات امکان داره اگر دعای شما یا طلسم نیاز به اسراف و تحسین نداشته باشه، امکان داره یه سری از این بوها بخش از عمار مکان خوششون بیاد، بخشی خوششون نیاد، یعنی این تضاد حاصل میشه و این تضاد باعث میشه که چی؟ شما هر وقت دیگه این بخورات رو روشن کنید، اون دسته که خوششون میاد فعال شن. فرضاً شما دارید یک کار مثبت انجام میدید، اما بخوری که روشن کردید باعث شده که عمار مکان کافر هم که بهش علاقه‌مند هست فعال شه و باعث میشه اجابت دعا و طلسم شما ضربه ببینه و همچنین بحث انرژی شما به شدت کاهش پیدا میکنه. مواردی داشتیم که حین نوشتن طلسمات امکان داره حتی بیهوش بشه یا حتی تشنج پیدا کنه و این به این دلیله که این قضیه رو دقت نکردن که امکان داره اون بخور بله برای اون طلسم یا دعا درسته، بر اساس ساعت و روز درست بوده، اما به این نکته دقت نکرده که شاید عمار مکانی که تو اون محل حضور دارن و از بدش شانس میتونم بگم از بد واقع اونا کافرن و از این بو خوششون میاد هم فعال میشن و این تضاد انرژی مثبت و منفی باعث میشه که طلسم شما اونجوری که باید اثر نکنه. لازم بود این چند نکته رو خدمت شما عزیزان توضیح بدم و بگم. با این حال دوستان، عمار مکان اصلا تو ویدیو قبلی هم گفتم چیز خاصی نیست، به بهترین شکل ممکن، ساده‌ترین روش ممکن و سریع‌ترین روش ممکن به شما به زودی آموزش خواهم داد. اسراف و تحسین کنید، اخراج کنید موقت، برگردونید، اخراج دائم هم بهتون آموزش خواهم داد تا ان شاءالله بتونید به بهترین شکل طلسم و دعاهای خودتون رو بنویسید و به اهداف خودتون برسید. ممنون که ما رو دنبال میکنید. یا